به نام خدا و به عرض سلام احترام به خدمت شما بینندای عزیز کانال هراتبورگ، برنامه شام غریبان. بینندای نازنین، دم خانگاه که مشاهده میکنیم اینجا یک بیوزنی هست که حدودا شاید همیشه که معلومات گرفتیم ما از بزرگای این قریه 8 سال میشه که پیار به 4 دست دادم و این تنها همینجا زندگی میکنم. بسیار یک انسان مستضعف ناتوانه. از شما خواهشمندیم که هنوز داخل خونه نرفتیم، به حق از این بیوزن مسکین به جمع مادر ما و شما هستم یک کمک بکنیم. خداوند شما رو خیر بده. تشکر از شما. همراه ما باشیم، میریم به داخل خانه، میریم باز انشالله مشاهده میکنین صحبت های از این مادره. یک مادر که فعلا شما مشاهده میکنیم آسا که اینا معیوب هم و بالاخره مستضعف که کسی اصلا ندارم و به می خونه زندگی میکنم، می همسایه و بالاخره فامیل چیزی اگر دارم به زی مادر کمک میکنن که می خرج زندگی اینا میچلونم. مادر جان صحت شما خوبه؟ خوبم. اگه دعا خود داشته باشم مثلا من دست بگیره نقشه دعای بستانم خوبم، اگه نستانم خلاص پیته بونده. مادر جان شما اینجا تنها زندگی میکنین؟ من پیش از این دارم دیگه. پیش این قوما شما همسایه؟ ها دیگه چیکار کنم؟ خب بچه چیزی مثلا نواسی یک دختر دیگه نداریم شما؟ نه خودی هم می‌نارم دیگه. می‌نارم اگه های نیمه میکنم و به من چیز میدم همینجا. راست میگیم. مادر جان دیگه پای شما رو کی بار میکنه؟ همزن از اینا. بسیار پشت که میارم پیش من دارم من میخورم. راست میگیم. چی مدت میشه مادر جان پیار به چافت شدم؟ 8 سال میشه. 8 سال. راست میگیم. ازتم کبرای دیگه. مادر جان این خونه کرای چیزی کنه میدیم؟ نه دیگه میخونه به شما میگم همیست را از اینای نو خور برارم. همیشه ترکه و بخش نکردم به سر خوکن، یعنی حق اینا معلوم شد چه باشه. این برار اینا میگم میشینم من به پلی پته بودم. خب چه کاری شما نه؟ دماد شما نه. بسیار خوب. دماد شما هم که او تا دست نوانیه که خود شما کمک کنم. پیرم کاش که پینکسیه به خاک شیان کمی درد داره. نه 1 سال 2 سال پته بخونه من بالا میایه. از این دکترها گفتم این کخته کنین، این ریشه دار نیه که طوری تچت کنه. الان بالا میایه پته میشه دیگه 1 سال 2 سال. باز میته مثلا من جمع کنن چیز میدینه بدم قدم منای با میره پاکستان. باز میدم برق میدن چی می کار میکنم با خوب میشه بینه با میایه دیگه. یعنی دماد شما مریضم؟ این 20 ساله که میتونه پینک مسیحا یا نه جو اینو خبر دارم دیگه. مادر جان شخصای خیر شما بیننده هستم، به حق شما چه کار کنم؟ شما چی توقعی دارید؟ همین توقعی دارین که میشه خیراتی ملکا خارج میایه به افغانستان، میشه به شهل و کور و افتاده و بیکس و افتاده خلیات کنم. دیگه هر که چیزی خود کش میکنه و میخورم و بخش میکنم خلاص میشه فکر نمیرسه مادر جو. راست میگه. بینندای خوب نازنین، شما شخصایی که بعضی موقع کمک میکنین، خداوند شما رو خیر بده. با آدمای مسکین، مادر که در کنار ما هستم اینا واقعا ناتوانم. همین خونگاه که شما میبینین که میگم که از دماد ما هست و بالاخره دماد از اینا متاسفانه که مریضی بعد دارم. خدای پاک شفای بده تمام مریضا و این شخصه. هر برادر هر همشیری که به این مادر کمک کنم خداوند با عزلت و آخرت برای اینا مزد میده. خدای پاک شما خیر بده. تشکر از شما بینندای عزیز. به این مادر کمک کنیم. واقعا خیلی سخته. اینا هم تنهایم و هم چیزی ندارم. خونه دماد از اینا مثلا یک چیزی که غذای پخته میکنم بخو یک پخشابه که میگم با ما میارم. خداوند اینا رو هم خیر بده. تشکر از شما بینندای نازنین.
خیر ببینیم دست از این مادر بگیرین که الله پاک دست شما رو بگیره. تشکر مادر جان از شما. خیلی بینه تشکر از شما، خیلی بینه داغ چیز نبینیم. زنده باشین سلامت خدا باشین. تعالی شما سوی سفرات داشته باشین. زنده باشین سلامت باشین مادر من. تشکر. خب بیننده‌های خوب نازنین، با شما خداحافظی میکنیم. شما رو به الله پاک نازنین میسپریم. خداوند شما رو خیر بده. تشکر. بخیر باشیم. خداحافظ و ناصر شما.